Hello everyone. How are you doing? You're doing fine? I hope so. How often do you see our program? How often do you try to speak English? How many times a week do you exercise? خب سوالایی که پرسیدم همه مربوط به درس امروز هست. امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوایم در مورد adverbs of frequency صحبت کنیم. adverbs of frequency قیدهای تکرار، چیزایی مثل always, usually, never, sometimes و اینکه چجوری بپرسیم و به سوالایی که پرسیدم ازتون جواب بدیم. How often do you watch our program? If you subscribe us, you will be able to follow us 3 times a week. So let's get started. خب در درس parts of speech ما در مورد یه سری از بخش‌های گفتاری صحبت کردیم. خیلی خلاصه اونا رو براتون گفتم و مثال زدم. حالا توی هر درس همونجا بهتون قول داده بودم که در هر درس ما به تفصیل به هر کدوم از اونا خواهیم پرداخت. adverbs of frequency. adverbs of frequency یعنی چی؟ قیدهای تکرار. خب برای اینکه قیدهای تکرار رو توضیح بدم اول از خود adverb شروع میکنم. یک بار دیگه یه ریویویی بشه براتون. adverb یا an adverb is a word that modifies a verb or an adjective. Or adverb is a word that describes a verb or an adjective. And when we say modifies, it means gives more information. خب قید adverb یعنی قید. قید چی بود؟ قید گفتیم کلمه‌ای بود که در مورد فعل جمله توضیح بیشتری میداد. البته اون قیدهایی که فعل رو میان توصیف میکنن بیشتر و توضیح بیشتر میدن قیدهای حالت هستن، نحوه انجام کار رو توضیح میدن. ولی ما انواع گوناگون قید داریم. قیدهای مقدار هم داشتیم توی درس کوانتیفایر ها در countable uncountable بهشون اشاره کردیم. قید زمان داریم، قید مکان داریم، پس قیدهای زیادی داریم. یه سری قیدها میان صفتها رو توصیف میکنن. مثلا خود very، وقتی very رو ما به کار میبریم she's very beautiful. خب beautiful صفت این very پس نقشش چیه؟ یعنی خیلی. این هم میشه یک نوع قید. پس قیدها کلماتی هستن که در مورد فعل و در مورد صفت توضیح بیشتری میدن. They give more information. مثال John walks. John داره پیاده میره. John walks quickly. اون به سرعت راه میره. داره راه میره به سرعت راه میره. خب quickly اینجا چی هست؟ How does he walk? He walks quickly. quickly پس یک قید هست که اومده شیوه یا چگونگی راه رفتن جان رو برای ما توضیح داده که اینجا قید حالت هست. حالا ببینیم adverbs of frequency چی هستن. frequency یعنی تکرار و adverb هم که خب قید. An adverb of frequency is an adverb of time. وقتی میگیم تکرار داره توش اتفاق میفته، اصلا خود به خود داریم در مورد زمان حرف میزنیم. اسمش روش هست. An adverb of frequency is an adverb of time and describes how often something happens. به ما میگه که یک عملی هر چند وقت یه بار اتفاق میفته یا چند بار تکرار میشه. حالا این چند بار در روز، در هفته است، در ماه، در سال یا هر چیز دیگه ای. خب how often یعنی چند وقت یک بار. مثال Tom plays video games. Tom plays video games. Tom بازی ویدیویی میکنه. Tom sometimes plays video games. Tom گاهی اوقات بازی ویدیویی میکنه. خب این گاهی اوقات نشون میده که پس همیشه نیست، هیچ وقت نیست، یه چیزی این وسط هست. پس در واقع میزان تکرار اون کار رو به ما نشون میده. پس نقش adverbs of frequency خیلی مهم هست و ما امروز میخوایم در مورد این قیدها یعنی قیدهای تکرار و کاربردشون در جمله صحبت کنیم. توی این مثالی که زدم Tom sometimes plays، میبینید زمان حال ساده اومده. این نکته رو همینجا براتون میگم. adverbs of frequency معمولاً در زمان حال ساده میان. ببینید دارم میگم معمولاً، نه همیشه. ممکنه با زمان گذشته به کار ببریم، ممکنه برای آینده هم به کار ببریم، اما معمولاً چون وقتی داریم در زمان حال ساده صحبت میکنیم، حتما برگردید درس زمان حال ساده رو ببینید.
ما در مورد کاری که تکرار میشه تو زندگیمون، کارهای روزمره صحبت میکنیم. پس این قیدهای تکرار یک نقش خاصی دارن و بیشترین استفادهشون در همین simple present یا حال ساده است. خب بریم ببینیم که این قیدهای تکرار کدوم هستن. level of frequency. وقتی در مورد adverbs of frequency صحبت میکنیم، در واقع این قیدها سطوح مختلفی دارن و کلا ما دو دسته adverbs of frequency داریم. The first ones are indefinite frequency or they show indefinite frequency. It means they generally show how often something happens. یعنی به طور کلی این قیدهای تکرار به ما یه چیزی رو میگن، دقیق نمیگن که این هر چند وقت یه بار. مثلا وقتی میگیم همیشه، این همیشه منظورمون چی هست؟ یا وقتی میگیم گاهی، این گاهی چند بار تو روز، چند بار تو هفته، چند بار توی ساله. پس به همین علت بهشون میگیم indefinite، یعنی نامعین. خب level of frequency، سطح دارن اینا، سطح رویداد دارن یا اون در واقع درصدی که اتفاق میافتن. خب من اینجا براتون روی یک محور عمودی در واقع نشون دادم. There is a maximum level which is 100% and a minimum level which is 0%. خب این انتها و ابتدای این در واقع محور فقط مشخصه، یعنی 0 دیگه هیچ وقت، هرگز، never، 0%، 0%، هیچ وقت اتفاق نمیفته و مکسیمومش هم که 100%. خب بین 0 تا 100 رو شماره گذاشتیم، با درصد نشون دادم. دقت کنید، این نکته رو تأکید میکنم براتون. این درصدهایی که من نوشتم نسبی هست. یعنی نرید مثلا یک کتابی رو باز کنید ببینید اینجا مثلا نوشته often 60%، پس چرا اینجا 70؟ نه من درست میگم، نه اون کتاب، چون داریم نسبی صحبت میکنیم و این درصدها رو هم فقط براتون می نویسیم یا توی هر کتابی که شما برید و اینا رو مطالعه کنید برای اینکه لول اینا رو نسبت به هم نشون بدن، درصد تکرارشون رو نشون بدن. اگر نه عدد درصدمون قطعیت نداره. خب adverbs of frequency هایی که indefinite هن، نامعینن، چی هستن؟ always means 100%، 100%، همیشه. خب مثال I always brush my teeth at 10 یا I always brush my teeth at night. من همیشه شبا دندونمو مسواک میزنم، من همیشه ساعت 10 دندونمو مسواک میزنم. این همیشه است. بی برو برگرد. usually یعنی معمولا. It's about 90%، 90%، معمولا. Tom usually plays tennis. تام معمولا تنیس بازی میکنه. ممکنه مثلا یه وقتی هم فوتبال بازی کنه یا ممکنه یه وقتی هم پینگ پونگ بازی کنه، ولی معمولا 90% مواقع، بیشتر مواقع تنیس بازی میکنه. normally or generally. باز normally هم همون به طور معمول هست. در واقع معنی normally رو شاید بتونیم یه جورایی معنی usually بگیریم. usually، normally، generally معنیشون یکیه ولی حالا یه کمی درصدش فرق میکنه. یعنی normally و generally وقتی میگیم یه کمی از usually پایین تره. خب they normally get good marks. اونا معمولا نمره خوب میگیرن. ممکنه حالا 2 بارم مثلا نمره خیلی خوبی نگیرن. Next one is often or frequently. خب دقت کنید که برای این کلمه often ما 2 تا pronunciation داریم. often ممکنه بشنوید تی تلفظ بشه یا often. معمولا بریتیش ها فکر میکنم میگن often، ولی بیشتر مواقع خود من often شنیدم. غالباً، اغلب. It's about 70%. She often goes to bed late. اون اغلب دیر میره به رخت خواب، دیر میخوابه. In the middle of this axis we have sometimes. It's somehow neutral. Sometimes وسط دیگه. 50-50. 50%. neutral. خنثی، چون وسطه. Sometimes به معنی گاهی اوقات هست. I sometimes read a book in bed. بعضی وقتا تو رخت خواب کتاب میخونم. قبل خوابم کتاب میخونم.
Then in lower level we have occasionally. Occasionally هم باز به معنی گاه هست و ولی درصد وقوعش نسبت به sometimes چیه؟ کمتره. میبینید که it's about 40%، حدود 40% مثلا. We occasionally watch TV. یعنی اگه که مثلا 7 روز هفته رو در نظر بگیریم ما ممکنه 2 روز 3 روز تلویزیون ببینیم. Occasionally, not very much, not a lot. The next is seldom یعنی به ندرتاً، خیلی کم. John seldom drinks alcohol. چی بشه؟ خیلی به ندرت، شاید 1 بار تو سال، 2 بار در سال، خب خیلی کمه. الکل می نوشه یا نوشیدنی الکل مصرف میکنه. And next one is 10%, which is rarely or hardly ever. Rarely هم معنیش هست به ندرت یا ندرتاً، ولی میبینید که rarely و hardly ever 10%. از seldom بازم میاد درصدش پایین تر. They rarely go swimming. اونا دیگه خیلی به ندرت میرن شنا. چی بشه؟ سالی 1 بار، 2 سال 1 بار شاید برن شنا. یعنی never نیست، ولی خب خیلی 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 دیر به دیر میرن شنا. و 0% never. Vegetarians never eat meat. Vegetarians یعنی گیاهخوارا. کسایی که گیاهخوارن هرگز چی نمیخورن؟ meat، گوشت نمیخورن. Vegetarians never eat meat. خب پس با adverbs of frequency ها آشنا شدید. نکته‌ای که اینجا داریم این هست که این ستای آخر seldom، در واقع 4 تای آخر seldom, rarely, hardly ever و never معنی منفی دارن. یه جورایی میتونیم بگیم they show negative frequency, we can say. میتونیم بگیم که فرکانسی یا درصد رویداد منفی دارن. ندرتاً وقتی 1 بار در سال هست خب خیلی این کمه، یعنی تقریبا هیچ وقت این کارو نمیکنه. چی بشه که آیا بکنه آیا نه. پس یادتون باشه که این ستای آخر تقریبا میتونیم بگیم حالت منفی دارن، ولی بقیه مثبت هستن و ما از همه‌شون استفاده میکنیم. خب توی قسمت بعدی براتون میگم که جای این adverb of frequency ها در جمله کجا هست، کجا باید اینا رو تو جمله‌مون قرار بدیم. Adverbs of frequency appear in the first place, we say, before main verbs. قیدهای تکرار عموماً، عمدتاً، normally, generally, usually before main verbs. قبل از main verb میان. معمولاً، غالباً، اغلب قبل از فعل اصلی میان. مثل چی؟ She always goes to bed late. اون همیشه دیر میره به رخت خواب. میتونست never باشه. She never goes to bed late. اون هیچ وقت دیر نمیره به رخت خواب. یا توی مثالایی که قبلا براتون زدم I always brush my teeth at night. من همیشه دندونمو شبا مسواک میکنم. یا they sometimes get good marks. یا they normally get good marks. اینجا همه الان get فعل اصلی بود، go فعل اصلی هست، brush فعل اصلی هست و قیدهای تکرار کجا اومدن؟ همه قبل از فعلهای اصلی اومدن. گاهی اوقات پیش میاد که ما 2 تا فعل توی جمله داریم. یعنی چی؟ یعنی یک فعل کمکی داریم که بهش میگیم auxiliary verb و یک فعل اصلی داریم. auxiliary verb ما الان do و does رو خوندیم برای زمان حال. don't و doesn't در واقع شکل منفی شو داریم. از auxiliary verb های دیگه برای زمان گذشته didn't داریم و modal verb ها هم جز اینا حساب میشن که ما 1 درس کامل برای modal verb خواهیم داشت. modal verb ها چیا هستن؟ افعال ناقص مثل can، could، will، would، must، may. همه اینا یه جورایی فعل کمکی محسوب میشن و بعدشون یه فعل دیگه میاد. خب تو این حالت چه اتفاقی میفته؟ Adverb of frequency come between main and auxiliary verbs. بین فعل اصلی و فعل کمکی میاد. مثال My parents don't، جمله اولیه‌مون اینه My parents don't go to bed late.
والدینم دیر نمیرن به رخت خواب، شب زود میخوابن. حالا اگر بخوایم قید تکرار بیاریم چه اتفاقی میفته؟ don't فعل کمکیه، go فعل اصلیه. قید تکرارمون کجا میاد؟ بین این دوتا میاد. My parents don't usually go to bed late. معمولاً دیر نمیرن بخوابن، شاید یه وقتی هم دیر بخوابن. یا my parents don't often، اغلب دیر نمیرن بخوابن. don't often go to bed late. But as usual in English we have exceptions. مثل مطابق معمول، طبق معمول نگم، حالا مثل همیشه. تو انگلیسی همیشه چی داشتیم؟ یه exception داریم، همیشه استثناء هست. To be verbs am is are، گذشتش was were، am is are. اگر فعلمون فعل to be باشه چه اتفاقی میفته؟ کلا قانون رو زیر پا میذاره. adverbs of frequency come after to be verbs. یعنی من میگم که من هیچ وقت برای مدرسه دیر نیستم، هیچ وقت دیر نمی کنم. I am، ادوربمون بعدش اومده. I am never late for school. من هیچ وقت دیر نمیرسم مدرسه یا برای مدرسه دیر نمی کنم. نمیتونیم بگیم I never am. پس دقت کنید am شکل صرف شده فعل to be هست. بعد از فعل to be adverb of frequency میاریم. مثال دیگه He is normally on time. منتظر کسی هستید دیر کرده و دارید میگید که What happened? He is normally on time. اون معمولا سر وقت میاد. چه اتفاقی افتاده که امروز دیر اومده؟ پس باز is داریم، فعل to be مون هست و adverb of frequency مون بعدش اومده. پس چه شد؟ یک بار دیگه تکرار میکنم. قبل از فعل‌های اصلی میان. اگر فعل کمکی و فعل اصلی داشتیم قیدهای تکرار بین این دوتا میان. و سومی که جز استثناهامون بود اگر فعل to be یعنی am و is و are داشتیم بعدش قید تکرار رو به کار میبریم. خب اینجا چند تا شکل دیگه هم میتونیم استفاده کنیم. occasionally, sometimes, often and frequently can go at the beginning or end or at the end of a sentence. خب این 4 تا occasionally که یعنی معمولاً، sometimes گاهی اوقات، often اغلب، frequently هم باز همون معمولاً یا اغلب غالباً میشد. این 4 تا میتونن اول جمله هم بیان، یعنی غیر از این جای اصلیشون که هست میتونن اول جمله هم بیان و میتونن آخر جمله هم بیان، اول یا آخر. مثلا شما ممکنه جمله رو ببینید که اینجوریه Sometimes Jack helps his mom with the housework. یعنی گاهی اوقات جک به مادرش کمک میکنه. اگر میخواستیم طبق اون قاعده بریم بعد کجا میومد این sometimes؟ باید قبل از فعل اصلی میومد، یعنی بعد میگفتیم Jack sometimes helps his mother. ولی خب از این قاعده پیروی کرد برای اینکه حالا اگر متنی داریم مینویسیم طولانی صحبت میکنیم میتونیم برای اینکه قشنگتر بشه مدل‌های متفاوت به کار ببریم و sometimes رو میتونیم اول هم بذاریم و این ستای بقیه رو. در مورد rarely، ندرتاً، به ندرت، rarely میتونه آخر جمله هم بیاد، غیر از اون جایی که طبق قاعده هست rarely فقط میتونه آخر جمله هم بیاد که معمولا قبلش یه very هم میذارن. very rarely، خیلی به ندرت. مثلا we go to London very rarely. این تقریبا مساویه با never هست، یعنی تقریبا هیچ وقت نمیریم. خیلی به ندرت میریم it means almost never. خب پس اینم از جایگاه قیدهای تکرار indefinite، نامعین. بریم ببینیم definite ها چی بودن. adverbs of definite frequency، قیدهای تکرار معین. یعنی اینجا دقیقاً به ما میگن چند بار و این چند بار در چه بازه زمانی اتفاق میفته. خب مثال زدم براتون، بعد قاعده رو میگم. We have English lesson 3 times a week. Bumble languages have English lesson 3 times a week. Sunday, Tuesday and Thursday. خب ما 3 بار تو هفته درس انگلیسی داریم. 3 times a week، 3 بار در هفته.
I go to the gym 5 times a week. البته محاله که من 5 times a week برم. I go to the gym 5 times a week. من 5 بار تو هفته میرم جیم، میرم به سالن ورزشی. خب قاعده چی هست؟ قاعده کلیمون رو اینجوری میتونیم بگیم. We have a number 3, 5, 2, not 2, 110 times. در درس قابل شمارش غیر قابل شمارش گفتم time یک معنیش به معنی وقت و زمان هست که غیر قابل شمارش اس جمع یا شکل جمع نداره. معنی دیگهش بار و دفعه هست. همونجا همین مثال رو براتون زدم که مامانتون بهتون میگه چی؟ I told you 100 times not to do that. 100 بار بهت گفتم. خب پس times اینجا به معنی بار و دفعه هست و اس جمع میگیره. پس یه عدد داریم، بعدش times رو میاریم به شکل جمع، بعدش a رو میاریم، آرتیکل a، حرف تعریف a، و بعد period of time. period of time بازه زمانی مونه. این period of time میتونه day باشه، روز، week باشه، هفته، month، ماه، year، سال. تمام اینا میشه بازه زمانی. مثل چی؟ I brush my teeth 3 times a day. من 3 بار تو روز دندونامو مسواک میزنم. یا we go on a trip 4 times a year. ما 4 بار تو سال میریم سفر. خب پس این فرمت ثابت هست. یه عددی داریم، times و a مون ثابت هستن یا تغییر نمی کنن، و period of time مون که میتونه day, week, month, year باشه. خب برای اعداد 1 و 2 for 1 and 2 the word is different. I wash my car once a month. once. پس برای یک دیگه نمیگیم one time، میگیم once. این پس یه جورایی استثناء حساب میشه. پس one میشه once، ولی بقیهش یعنی a و اون period of timeش ثابت میمونه. I wash my car once a month. Or for number 2, my Mary goes to Paris twice a year. twice a year. خب پس برای 1 و 2، برای 1 ما once رو داریم، زیرش خط بکشم که مشخص باشه. برای 2 twice رو داریم. once یعنی 1 بار، یعنی one time. twice یعنی 2 times. به غیر از این دوتا برای بقیه اعداد تا میلیون و بی نهایت هم ما اون times رو میاریم، ولی این تیکه آخرش که a و period of time هست ثابت میمونه. خب adverb of frequency های دیگمون ما تو درس simple present و adverb of time اونجا خوندیم. 2 تای دیگه هستن، یکی every هست و یکی on هست. خب دقت کنید که ما میتونیم every رو بیاریم، بعدش یه period of time بیاریم. این period of time میتونه چی باشه؟ morning مثلا، every morning، every afternoon، every evening، every day، every night، every week، every Friday، every Saturday. حتی میتونه روزهای هفته هم باشه. every month، every year، هر ماه، هر سال، هر هفته، هر جمعه، هر صبح، هر شب. خب نکته‌ای که هست اینه که وقتی every میاریم، خود every یعنی هر، بعدش اون period of timeمون رو دیگه جمع نمیبندیم. every month، every day، اینجا اس جمع به هیچ وجه نمیگیریم، باید مفرد بیاد اون کلمه. و آخر جمله میاد دیگه I go to school every day. خب یا مثلا I visit my family every weekend، every Friday. قید زمان بعدی یا در واقع adverb of frequency که مشخص هست on هست که on گفتیم با روزهای هفته میومد اگه یادتون باشه، و به درس preposition ها برای time این و آن و at مراجعه کنید. مثلا میگیم که I visit my family on Fridays. I have English class on Sundays. خب on برای روز هفته میاد و اون روز هفته رو برای اینکه تکرارش رو نشون بدیم حتما اس جمع میگیره. We have English class on Sundays, Tuesdays and Thursdays. فراموش نکنید. در بخش آخر این درس میخوام براتون سوال کردن در مورد قیدهای تکرار رو توضیح بدم. کلمه
کلمه پرسشی که مربوط به پرسیدن در مورد قیدهای تکرار هست how often هست. how often یعنی هر چند وقت یک بار. برای اینکه این سوال ساختن رو کامل یاد بگیرید شما حتما باید WH question در simple present رو دیده باشید. اگر اون درس رو ندیدید یا به هر علتی فراموش کردید حتما رجوع کنید به درس simple present WH questions. چون تو همون درس من گفتم بیس تمام سوالای ما yes no question هست و اونجا دقیقاً توضیح دادم. خب به چه ترتیب؟ جمله‌مون هست I go to the gym. اون دو رو نگاه نکنید فعلا. I go to the gym twice a week. خب حالا میخوایم بپرسیم هر چند وقت یه بار میری؟ چند بار تو هفته مثلا میری؟ یا چقدر چند وقت یه بار میری به جیم میری ورزش میکنی؟ بیس کارمون چی بود؟ اول yes no question. زمانمون حال ساده هست پس یا do باید میذاشتیم اول جمله یا does که اینجا I داریم فعلمون هم ساده است پس do میاریم. میشه do I go to the gym. خب قرارمون این بود که I اصولا باید به you تبدیل شده پس میشه do you go to the gym twice a week. خب حالا نمیدونیم چند وقت یه بار میره پس این twice a week رو حذف میکنیم به جاش اول جمله قبل از اون do how often میذاریم. پس سوالمون میشه چی؟ How often do you go to the gym? یکی رو میبینید همچین خیلی handsome, muscular, fit, in good shape خیلی هیکل درست ازش میپرسین How often do you go to the gym? How often do you work out? یا اصلا شاید رفته باشید مطب دکتر یه ماده تو بدنتون کم باشه بهتون میگه How often do you eat vegetables? چقدر سبزیجات میخوری؟ چند وقت یه بار سبزیجات میخوری؟ اون میزان درصد استفاده از سبزیجات چقدر؟ از میگه I never eat vegetables, I hate vegetables. خب قطعا خیلی بده براتون. یا میگید I always eat vegetables یا I sometimes eat vegetables and fruits. خب پس برای همه اینا هم how often به کار میره. یا مثلا How often do you meet your friends? How often do you go shopping? I go shopping once a week. I go shopping once a month. How often do you travel? I travel twice a year. In summer holidays and on New Year's vacation. تعطیلات سال نو و تعطیلات تابستون. مثال بعدی یه دونم با he با سوم شخص مفرد براتون مثال زدم. He never eats meat. اون هرگز گوشت نمیخوره احتمالاً vegetarian هست. He never eats meat. خب میخوایم بپرسیم که گوشت میخوره یا نه هر چند وقت یه بار چه میزان گوشت میخوره چه مقدار گوشت میخوره. خب یعنی در واقع never رو میخوایم بپرسیم. فعلمون اس گرفته سوم شخص هست he داریم پس اول جمله does میذاریم. گفتیم اسم این does چی بود؟ داز اسانداز. وقتی does اومد اول جمله چه اتفاقی میفته؟ اس فعل حذف میشه. پس سوالمون یعنی yes no question همون میشه چی؟ Does he eat meat? Does he eat meat? و how often رو میذاریم اول جمله قبل از does. How often does he eat meat? He never eats meat. یا how often do you eat کله پاچه? Oh, I hate کله پاچه. I never eat کله پاچه. Or you say, yummy. I always eat کله پاچه on Fridays. همه جمعه کله پاچه. Oh, never. I can't think about that. Hope you have enjoyed our lesson today and practice. By the way, how often do you practice these lessons? Please practice them and be ready for the next session. So until then, goodbye and take care.